سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدیم به جلسه 11 از پکیج آنریل انجین 5. بریم سراغ آموزش و قبلش لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. برو بریم. خب بچه ها، این جلسه قرار در مورد اکسپورت گرفتن تیردی مکس به آنریل انجین صحبت کنیم. البته خب ما جلسه قبل اینجا رو میبینید، من اینجا در واقع تیردی مکس رو گفتم که چجوری اکسپورت بگیریم، اما خب من پلاگین در واقع پلاگین در واقع اکسپورت دیتا اسمید 5 رو گفتم، چون 5 و 1 برای من نمی آورد و متوجه شدم که اصلا کامل جاش کلا تغییر کرده. برای همین این واسه پلاگین قبلیه، ولی خب اینا برای رویت و اسکچاپ و رایونه که ضبط کردم کامل جدیده و با دیتا اسمید 5 و 1 ببخشید، با اینجا نوشتم دیتا اسمید 5 و 1 که الان تیردی مکس هم بهتون میگم که دقیقاً کجاست و چجوری میتونیم ازش استفاده بکنیم. حتما اینا رو حتما ببینید بچه‌ها، و اگرم خب با این افزار کار نمی‌کنید 100% به درتون میخوره. یه نگاه کلی بندازید کافیه. بچه‌ها یه نکته بگم در مورد جلسات، این که ما قراره در واقع الان این جلسه که تمام بشه از جلسه بعد وارد فصل دوم میشیم که اونجا دیگه نورپردازی و چیزهای دیگه قراره توضیح بدیم و پیش بریم در واقع پروژه‌مون و بتونیم یه خروجی خیلی خیلی خوبی داشته باشیم. خب بچه‌ها، اول اینکه بریم پلاگین رو دانلود بکنیم. اینجا یه سرچ می‌کنید دیتا اسمید. من اینو هر جلسه میگم، یعنی واسه هر جلسه‌ای که واسه در واقع پلاگینا بودش گفتم، و حالا اونایی که در واقع جلسات رو کلا نگاه کردن الان میگن هی چقدر میگی اینو چون بچه‌ها احتمالاً مثلا همه مثلا به عنوان مثال ریویتو بلده نمیام مثلا اسکچاپو نگاه میکنه. من خودم همه نگاه میکنم چون میدونم به دردم میخوره. برای همین من دونه دونه هر کدومو نرم افزار جدا جدا گفتم که در واقع خیلی راحت تر واسه اون شخص باشه، یعنی مختص اون شخص باشه، مثلا بیاد فقط رویت یا اسکچاپ رو نگاه میکنه و خروجیشو بگیره. برای همین بچه‌ها اینجا ما دیتا اسمید داریم برای تیردی مکس، میایم اینجا 51 رو دانلود میکنیم. 52 بچه‌ها فعلا آزمایشیه، من خودم هنوز نصبش نکردم، ولی 51 خب نصب کردم و اوکی بوده. اینو دانلود میکنید و حالا من یه بار دانلودش کردم، اینجا هم فایلشو دارم، نصبش هم کردم. البته موقع نصب بچه‌ها تیردی مکستون رو ببندید و بعد نصبش کنید. بعد اینکه نصبش کردید برای شما این قسمت بالا یه حالت تول بار میاد، یه حالت ریبون بهش میگن که اینجاست. خب اگه برای شما نبود، ناکن اینجا اگه نبودش، خب میایم اینجا این گزینه رو بزنید، شو ریبون رو بزنید، براتون میاد. میبینید اینها دیتا اسمید اینجاست که قسمت مدلینگ و اینا همه این قسمت بالاست. دیتا اسمید هم میاد این بالا و اینجا هم نکنید کراس بکنید میره میاد خیلی راحت. اگر هم اینجا نبودش میتونید راحت بیا اینجا قسمت کاستومایز و اینجا یوزر و اینجا میتونید حالا سرچ بکنید مثلا دیتا اسمید، نکنید اینجا دیتا اسمید اینجا هستش. خب مثلا میتونید یه نیو باز بکنید، مثلا اسمشو هر چی میخواید بذارید به این صورت و دونه دونه اینا رو مثلا پرت کنید اینجا. خب یا مثلا اینجا سرچ کنید مثلا دیتا اسمید، براتون میاد. نکنید دقیقاً همیناست. میتونید پرت کنید بندازید اینجا، برای خودتون یه منو در واقع یه جور شخصی سازی درست بکنید. از این لحاظم خیلی راحت تر میشه در واقع این پلاگین رو اجرا کردش، ولی خب ما نیاز نداریم. پاکش میکنم اینو چون اینجا خودش دیگه برای ما ساخته دیگه و لازم نیستش خیلی خودمون بیایم اینو بسازیم. بچه‌ها کلا این پلاگینی که جدید اومده برای کل نرم افزاری که اومده 3 نوع خروجی داره: خروجی اتوماتیک، نیم اتوماتیک و خروجی دستی داره که من 3 تاشو بهتون میگم. و یه خروجی سلکت هم داره که میتونید یه چیز سلکت بکنید و در واقع اونجا مثلا اون فقط مثلا این آبجکت رو ببرید توی آنریل انجین که اونم بهتون حتما میگم. بچه‌ها یه قسمت اینجا داریم، قسمت که حالت نیمه اتوماتیکه برای ما، یعنی اکسپورت نیمه اتوماتیک برای ما میگیره. یعنی چی؟ یعنی الان اگه من رو این کلیک بکنم، خب
نکنید الان روی من کلیک میکنم، یه پروسه ای رد میکنه. خب الان میخوام حجممون رو وارد آنریل انجین بکنیم. این پروسه منتظر میشیم تا این صحنه یکم سنگینه برام طول میکشه. این برام آنریل رو باز میکنم. سعی کنید از این گزینه وقتی که استفاده میکنید، از این گزینه سعی کنید دوتا نرم افزار باز باشه، بهتره و راحت تر میتونیم وارد بکنیم. الان این پروسش تموم شد. خب حالا آنریل باز میکنیم، میایم این قسمت دیتا اسمیت اینجا. اگه دیتا اسمیت رو پیدا نکردید اینجا پلاگین سرچ میکنید دیتا اسمیت براتون میاره. این تیکایی که من اینجا هستش رو شما هم بزنید و ریستارت میشه و همون موقع دیتا اسمیت میاد اینجا. دیتا اسمیت رو زدید میاد اینجا دایرکت لینک رو میزنید. اینجا نکنید اسم فایل نرم افزاری که با اون کار شده، حالا اسمش در واقع اینجا برای شما میاد، اسم کامپیوتر رو این میاد و سلکتش میکنید. اینجا میتونید برای خودتون یه فولدر درست بکنید، بگید که آقا حجم من بره داخل این، بعد میگه که آقا جیومتری که 100% باشه، متریال هم باش بیاد. خیلی عالی. و این پروسه در واقع یکم طول میکشه نسبت به صحنه‌تون. اگه سنگین باشه راحت براتون اینجا ایمپورت میشه. نکنید خیلی راحت ایمپورت شه. البته این 0.0 حجم ما اینجاست بچه‌ها. نکنید من اگه اینو بازش بکنم، نکنید 0.0 ما فکر کنم این خیلی دور باشه. خیلی دوره، یه همچین جاهاییه. برای همین تیردی من آنریل انجین این حجم رو آورده اینجا، برای اینکه 0.0 توی مکس قسمت 0.0 نبوده و برای ما اونجا نیاورده. من بچرخونم، حالا دیگه پیدا نشه اشکال نداره. من میام عقب. این حجم ماست. میبینید بچه‌ها یه حجم خیلی ساده، یه تختمون وسطش. بریم ببینیم کارمون به چه شکل اومده. نکنید بچه الان یه سری مشکلات داره. نکنید از اینجا دیوار معلومه ولی اینجا معلوم نیست. این بعد دیگه شما این بر نور راحت الان وارد صحنه میشه و صحنه‌مون رو خراب میکنه. نکنید این الان اینجا معلوم نیست، اینجا معلومه. و الان بهتون میگم که اینا رو چجوری میتونیم رفعش بکنیم. و بقیه چیزا خوب اومده. تخت و اینا قشنگ با متریال همه چی اومده و به نظر من عالیه. حالا من اینو بذارم این گوشه، اینم بذارم اینجا. بریم بچه‌ها مثلا این گزینه برای ما به چه دردی میخوره؟ الان با این وارد کردیم میگه قسمت نیمه اتوماتیک. اگر من بیام اینجا، خب اینو من تکونش بدم بیارمش اینور، خب یه بار اینو بزنم، نکنید به صورت اتوماتیک اینجا برای من این دیوار اومد اینور. خیلی راحت. اگر شما یه در واقع تغییراتی تو کارتون داشتید، مثلا می‌خواستید نمیدونم این دیوار رو مثلا بیاید اینجاشو بگیرید، مثلا ادیت کنید یا مثلا اکسترود بکنید، اکسترود می‌کنیم مثلا میاریمش اینور. ببینید میاریمش اینور. الان که اینجا اعمال نشده، خب موقعی که اینو بزنم اعمال میشه. الان این میاد اینور کشیده میشه جلو. ببینید خیلی راحت برای ما اینجا اومدش. ببینید خیلی راحت. این به این درد میخوره، یعنی نیمه اتوماتیکه، یعنی شما یک بار بعد رفرش بکنید تا براتون اون حرکت انجام بشه. حالا میخوایم از حالت اتوماتیک استفاده بکنیم. قبلش بچه اینو بهتون بگم الان این دیوار رو باید چی کار بکنیم که اینجوری معلوم نشه. میام داخل تیردی مکس ببینید مثلا این دیواری که اینجا داریم، یا من جلسه قبل در واقع گفتم ولی خب دوباره میگم. میام اینجا این دیوار رو سلکتش میکنیم، کنید اینه، بهش یه مودیفایر چی میدیم؟ شل میدیم بهش. بکنید شل مثلا میذاریم 1/10، یه ضخامت خیلی ریزی بگیره. الان این دیوار ما اوکیه. خب دیگه چی بود؟ یعنی این بود اینجا، یعنی این
این هم همینطور یه مودیفایر شل بهش میدیم، یه اس و اچ بزنید براتون میاره. الان ضخامت گرفت خیلی راحت. دیگه چی؟ این دره میبینید اینجا رو، این دره الان فکر می‌کنم از اینجا معلومه، نکنه اینجا معلومه ولی از پشت نیست. میایم اینجا دره رو انتخاب میکنیم، دوباره یه مودیفایر شل بهش میدیم، خیلی راحت و بقیه دیگه اوکیه. تا حدودی فکر میکنم بقیه دیگه حل بودن. حالا اینجا نگاه کنید، از بیرون من نگاه میکنم. یه بار دیگه اینو میزنم، اینجا برای ما آپدیت میشه، نگاه اینجا الان پر میشه. ببینید چقدر راحت برای ما اوکی شد. نگاه اینم دقیقا برای ما اومدش. این درم از پشت حل شدش و خیلی راحت برای ما اومد. اینجا که بازه بچه‌ها توی تیر دی مکس بازه، اینجا الان برای ما میتونه شل بگیره که داشته باشیم. من اینو سیوش میکنم که توی تیر دی مکس اگه میخوام حالا وارد بکنم دفعات بعدی دیگه با مشکل روبرو نشه. خیلی راحت برای ما اومدش. حالا بریم سراغ قسمت در واقع اتوماتیک. من این آنریل رو میبندم، دوباره بازش میکنم. پس بچه‌ها نکاتی که باید شما رعایت بکنید این که اول اینکه سعی کنید متریال بدید به کارتون، حتی شده این متریال خیلی ساده به کار بدید. دوم اینکه کارتون لایه بندی بکنید، مثلا دیوارها، تخت و نورها، حالا نور که حالا توی آنریل مهم نیستش، نمیدونم کف، آبجکت ها، همشون تو لایه های مختلف باشن، حالا تو هر نرم افزاری که کار میکنی. دوم اینکه کارتون ضخامت داشته باشه، شما نیاید مثلا یه دونه مثلا پلن مثلا بگید اینجوری، یعنی ضخامتی نداره. بعد شما بیایید به این مثلا یه مودیفایر شل بدید، یا اگه یه باکسی چیزی میکشید این ضخامت داشته باشه. اگر ضخامت نداشته باشه اصلا کار خراب میشه و کارتون خوب نمیاد. نکته بعدی این که سعی بکنید که حجماتون رو سبک کنید و سبک بشه کارتون. نکنید الان این مثلا این پتویی که اینجا هستش خب خیلی سنگینه دیگه و کارمون رو واقعا سخت میکنه. برای همین خیلی راحت ما میتونیم بیایم اینجا، میتونیم بیایم مثلا این پتو رو ما سلکتش بکنیم، میتونیم اینجا بزنیم پرو، یه پی آر بزنیم براتون میاره. پرو اپتیمایزر رو وقتی که بزنید این کیپ تکسچر رو میتونیم بزنیم، خب که حالا تکسچرش میتونه در واقع حفظ بشه و خیلی راحت میتونیم بیایم اینو از این سگمنتاش کم بکنیم. حالا من از این حالتش در بیارم، ناکنید اینجا رو جوری که خراب نشه، ناکنید اگر اینجوری کنم ولی ناکنید دیگه خراب شد، ناکنید اینجوری خراب میشه. مثلا کنید یه کوچولو، ناکنید چقدر کم شد ازش، نگاه این نسبت به این خب خیلیه دیگه. سعی کنید که یکم اینو رعایت بکنید و کم بکنید از سگمنت ها و اون در واقع مشبندی کارمون که میتونه اون حجممون رو در واقع شکل بده. و مثلا این بالش هم همینطور، نکنید اینا خب خیلی سنگینه دیگه، اینا رو سعی کنید بچه کمش بکنید و با این پرو اپتیمایزر خیلی راحت میشه کمش کرد. و حالا مثلا اگر مثلا کارتون به عنوان مثلا زیر تخت، مثلا ببینید این زیر تخت، حالا اگر این رفتشون و من برم این وریشم، نکنید به عنوان مثال این زیر تخت ما دیده نمیشه دیگه، این چیزایی که این زیر هست دیده نمیشه. اینا رو خیلی راحت میتونیم حذفش کنیم چون اصلا چسبیدی کف زمین اصلا کسی نمیبینه. خیلی خب حوصله‌اش هم ندارن این کار انجام بدن دیگه. معمولا برای اون کسایی این در واقع این حرکت رو باید بزنن که سیستماشون ضعیفه و خیلی راحت نمیتونن کار بکنن. این حرکت به نظر من خیلی خوبه، حداقل صحنه‌شون رو سبک کنن.
بریم سراغ قسمت اتوماتیک. بچه‌ها این قسمت اتوماتیک وقتی که ما میزنیم خب دوباره همون پروسه انجام میشه و همون پروسه رو ما داریم. خب منتظر زبان من گرفت. منتظر میمونیم که این خروجیشو بگیره، ببینیم چه جوری میشه. حالا ببینید خروجی الان گرفت. خب دوباره میایم اینجا دیتا اسمیت، میایم اینجا لینک رو میزنیم، انتخاب میکنیم فایل رو و منتظر میمونیم تا وارد بشه. حالا اینجا هم میتونیم حالا یه پوش هم درست کنیم. حالا من درست نمیکنم دیگه وقت آموزش زیاد نشه. نگاهید الان حجم کامل آورد. نگاهید اینا هم اوکی دیگه چون درست کرده بودیم از قبل دیگه. دقیقاً آوردش. حالا این چه فرقی با اون نیمه اتوماتیکه میکنه؟ نکنید بچه‌ها اگر من بیام دوباره این دیوار رو تکون بدم، نکنید بیارم اینجا، اینجا هم برای ما من این دیوار تکونش دادم، میام اینجا کلیک میکنم، یه چند تا کلیک بکنم، نکنید اتوماتیک خودش آپدیت میشه، لازم نیست دوباره اینو بزنید و این حرکت ها دیگه کامل اتوماتیکه دیگه و انجام میشه. حالا دوباره اینو میتونیم قطع بکنیم، تکون بدیم، دوباره اینو بزنیم وصل بشه. خب حالا یه نکته این که این البته دوتا خیلی با هم دیگه فرق نمیکنه، فقط این اتوماتیکه دیگه، لازم نیست دوباره بزنید. شما همین اینو تکون بدید یا مثلا تغییرش بدید، همینو بکشید مثلا بیارید جلو. خب دیگه این اتوماتیک خودش ببینید چند بار کلیک بکنید از حالت سلکت در بیارید یکم اذیت میکنه. بعضی موقع اعمال میشه، بعضی موقع یه بار اینو خاموشش هم بکنیم. نکنید الان دوباره آپدیت شد، برای ما اینجا اومد. خیلی زیاد فرقی نمیکنه، فقط یکم شاید در واقع طول بکشه. اینو برمیگردم به حالت اول. به این صورت. بریم بچه‌ها نکته‌ای که اینجا هستش این که نکنه الان این زیاد جالب اصلا کار نمیکنه، هی باید اینو خاموش هم بکنیم. از همین برنامه استفاده بکنید خیلی راحت تره. نکته‌ای که هستش بچه‌ها الان نکنید میخوام ببینید چه جوری اصلا الان این چه جوری با این کانکته. این قسمت یه دونه دایرکت لینک داره، موقعی که اینو بزنید نکنید میگه که آقا این وصله الان اوکیه، الان با هم دیگه سینک هم و همدیگه رو در واقع کانکت هم با هم میگه. اگر یه صفحه نمیدونم یادت یه میزنی نو کانکت، اگه اون اومد یعنی با هم دیگه لینک نیستن. این یه حالتیه که راحت تر میشه متوجه شد که 3D Max با Unreal Engine با هم دیگه در واقع لینکن. نکته بعدی بریم سراغ اکسپورت دستی که من خودم استفاده میکنم و بهتون پیشنهاد میکنم از این روش استفاده بکنید و تو کارتون بیارید. توی این اکسپورت بچه‌ها، این اکسپورت وقتی که روش کلیک میکنیم یه در واقع مثل همه اکسپورت ها، اکسپورت FX حالا هر چی اکسپورت میگیریم برای ما یه صفحه باز میکنه. میتونیم بیایم اینجا حالا مثلا یه اسم براش انتخاب بکنیم. اسمی که من انتخاب میکنم مثلا عجیب غریبه، حالا این شماره میزنن الان خوبشه ها. شما فکر میکنم کیبورد رو اینجوری برمیدارید اینجوری همینجوری تایپ میکنید مثل من میره. از همین یه دونه من خروجی میگیرم میزنم که سیو بشه، یعنی اکسپورت میگیرم که اون فایل رو داشته باشم. نمیخوام به صورت آنلاین با هم دیگه سینک بشن و میخوام یه فایل خروجی برای من اینجا شکل بگیره و داشته باشمش و هر موقع خواستم بتونم مثلا انتقالش رو اصلا توی سیستم دیگه که راحت تر بتونم داشته باشمش. اینو منتظر مونیم تا اکسپورتش رو بگیره. به بچه‌ها موقعی که اکسپورت میگیره نکنید همین فایله یه اینجوری یه دونه بهتون یه دونه خروجی بهتون میده و اسست هاشو بهتون میده که شما در واقع این فایل رو وارد میکنید. میریم داخل آنریل. این دفعه ما دیتا اسمیت فایل ایمپورت رو میزنیم و میایم اینجا اینو انتخاب میکنیم. یه جا هم براش حتما انتخاب بکنید که دسته‌بندی داشته باشه و اوکی. این قسمت هم که فعلا هیچی.
دقیقا بچه عین همون وارد میشه، فقط شما اون فایل خروجی رو دارید و خیلی به نظر من روش بهتریه. دقیقا متریال ها همه چی دقیقا عین همون میاد. ببینید حالا این داره لود میشه، نکنید همه چی اوکیه، این درها، این دیوارها، همه چی عالی میاد. خب حالا میخوایم آپدیت بکنیم. الان ما حجممون آوردیم، میخوایم آپدیت بکنیم، مثلا همون دیوار یا اصلا یه چیز دیگه. به عنوان مثال مثلا اینو میخوام بیاریم اینجا، مثلا اینو بیاریم اینجا. این نورم به نظر من فعلا به درد نمیخوره. یکم هم تیر دی مکس من اینو من قطعش میکنم، این وصله فکر کنم یکم اذیت میکنه. مثلا همین حجمو میتونیم بیایم مثلا این قسمتاشو بگیریم، میتونیم مثلا بیایم اسکیلش کنیم. میخوام بهتون نشون بدم که مثلا تغییر میدیم این تغییر میکنه. یا مثلا این قسمتشو بگیریم اینجا رو مثلا اسکیل بکنیم، مثلا یه همچین حالتی میشه. خب یا مثلا اینو مثل همون قبلی ها میکشیم عقب، دوباره اکسپورت میگیریم. دقیقا اکسپورت میگیریم روی فایل اکسپورت قبلیمون و اینجا اخطار میده، میگیم اوکی. دوباره روی اون میگیریم بچه، اگه میخوایم رفرشش بکنیم دوباره روی همون میگیریم. اینو منتظرمونیم تا اکسپورت بگیره روی در واقع قبلیه و کنترل اسپیس میزنیم که این فایل اون بیاد بالا. بچه ها کنید فایل اصلیتون اینه. خب قسمت تیریدی وقتی که اینجا سیو میکنید اینجا فایل اصلیتون میشه این. خب این برای تمام بشه که راحت تر بشه رفرشش کرد. الان اوکی شدش. ببینید این فایلتونه دیگه. خب روش کلیک راست میکنید، یعنی فایل سه بعدیتونه، ری ایمپورت میزنید. خب میگیم با همون مشخصات بله. الان این دقیقاً نکنید دیوار برد اینور، اینم دقیقاً همون شکلی شد. میبینید؟ پس این خیلی راحت برای ما شکل میگیره و ایمپورت میشه و ری ایمپورت میشه، دقیقاً عین همون حالت نیمه اتوماتیک و اتوماتیک. من اینا رو دوباره برمیگردم سر جاش به این صورت. خب دوباره من اکسپورت میگیرم. بچه من دوباره همه اینا رو برگردم سر جاشون که یه نکته خیلی خیلی مهمی بهتون بگم. بریم بچه الان مثلا ما نمیخوایم کل حجممون رو بیایم و رفرش بکنیم. مثلا روی یکی از آبجکت ها، مثلا این، من چقدر میگم مثلا این، میخوایم یه تغییری بهش بدیم. میایم اینجا تغییرهای خیلی یه جا هم تغییر بدم که معلوم باشه. اون قسمت بالا رو میگیریم مثلا اسکیلش میکنیم، بیاد اینجا اینجا مثلا بیاد و یه اکسترود بگیره به این صورت و دوباره همین بیاد یه اسکیل بگیره اون قسمت بالاش. من تیکشو نزدم. این تیکشو باید بزنیم به این قسمت بالاش هم مثلا اینجوری بشه. مثلا یه همچین تغییری دادیم. این کتابا رو بعدا میشه توی آنریل هم آورد بالا که حالا این زیاد مهم نیستش. الان فقط میخوایم اینو تغییر بدیم. من این اصلا کلا حذفش میکنم این دوتا رو.
نکنید همچین تغییری ما دادیم رو کار. خب الان اینو ما سلکتش میکنیم، لازم نیست کل صحنه رو الان ببریم داخل آنریل انجین. روی این اکسپورت سلکتد کلیک میکنیم و حالا اینجا به یه اسم دیگه، مثلا همچین اسمی سیوش کردیم. ناکن اینجا برای ما الان اومدش. میایم داخل آنریل انجین، میایم اینجا پیش اینو مثلا میگیریم اینجا. بچه‌ها ناکن عکس این ذره بین رو میزنید، اینو میاد اینجا پیدا میکنه. خب اینجا و الان روش کلیک راست میکنیم، میزنیم ری ایمپورت نیو فایل. میگه آقا با فایل جدید این ری ایمپورت بشه. اینو روش کلیک میکنیم. نکنید خیلی راحت برای ما اینجا اومد. ببینید به همین راحتی و به همین خوشمزدگی فقط اینو تغییر دادیم و دقیقاً نشست همون جایی که بود. حالا این گلدون رو بخوایم تغییر بدیم، نمیدونم دیوار، چراغ، نمیدونم تخت رو بخوایم فقط عوضش بکنیم، خیلی راحت اینجا میشه در واقع اینو عوض کرد و ازش لذت برد و کارا رو در واقع سریعتر پیش بردش. و همین چیز دیگه نمیمونه. اینجا یه سری گزینه هستش که زیاد مهم نیستن و همین منتظر جلسه بعد باشید، یعنی فصل بعد باشید که قراره بهتر کنیم و بریم سراغ نورپردازی و چیزهای دیگه که کارمونو پیش ببریم. مرسی از همتون. لایک، کامنت، سابسکرایب هم یادتون نره. فعلا خدا نگهدار.